و ابن لهیعه گفته که محدث است. این آدم اگر در بین سند باشد حدیث ضعیف میشد، خاصتا بعد آنی که کتابهاش سوختند، کتابهاش یا سوختند یا کتابهاش آتش گرفت. خلاصه بعد وی بسیار غمگین شد و به فراموش خاطری گرفتار شد. بنابراین آن حدیث هایی که پیش از سوختن حدیث، پیش از سوختن کتابهاش روایت کرده باشد حدیثش صحیح است، ولی آن حدیث هایی که بعد سوختن کتابش روایت کرد آن حدیث هاش ضعیف است، چون که خاطرش در آبرو شد، یعنی ذهنش به درجه عالی نبود، خطا روایت میکرد. بنابراین محدث ها باید جدا کنند که این حدیث از جمله کدام روایت هاش است، پیش از سوختن کتابش یا بعد سوختن کتابش.